با درود و سلام گرم به شما بینندگان عزیز، نوید محمدزاده هستم با یه برنامه دیگه در خدمتتون. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید و با ورزش و فعالیت‌های درست و صحیح و با رجوع به برنامه‌های آرشیو روز کلینیک، چه در یوتیوب ما و تلگرام و چه در آرشیو ایران فردا، بتونید ضمن بالا بردن آگاهی خودتون و اطلاع رسانی به دوستان و آشنایانتون با توجه به منابع درست و اصولی در سلامتی خودتون و اطرافیان و آشنایان نقش مهمی ایفا بکنید. خب ممنونم از همه پیام ها و نکته نظراتی که ارائه میدید. من در حد توان سعی میکنم به سوالاتون جواب بدم، ولی اینو توجه داشته باشین که آرشیو روز کلینیک خوشبختانه الان تقریبا برای تمام بدن و آسیب های مربوطه برنامه و تمرین های مربوطه رو داره، لذا ضمن عضویت در کانال تلگرام و یوتیوب و همچنین اینستاگرام و فیسبوک و غیره اینها رو به دوستانتون هم بفرستین دوستان، چرا که یکی از مهمترین روش های مدیریت بدن داشتن آگاهی لازم و درست هست. اینه که برنامه های زنگ سلامت با توجه به منابع علمی تهیه میشن و نوع تمرین ها و برنامه هایی هم که برای شما تهیه میکنیم طوریه که بدون هیچ در واقع ساید افکت و مشکلات جانبی شما بتونید مدیریت بکنید ناراحتیتون رو. امروز برای شما از آسیب و ناراحتی مایچه بایسپس براکای یا مایچه جلوی بازو حرف میزنیم و این مایچه یه مایچه خیلی ساده و معمولی به نظر میرسه، ولی خیلی مطالب زیاده. به همین خاطر سعی میکنم بدون ضیق وقت سریع به سراغ مطالب مهم برم و سعی میکنم در این برنامه همه مطالب مهم در رابطه با مایچه جلوی بازو رو برای شما توضیح بدم. خب همونجوری که از اسمش معلومه بایسپ براکای در واقع بایسپس یعنی دو سر و براکیال هم مربوط به دست میشه که لغت‌های لاتینه. این مایچه دلیلی که میگم بایسپس یعنی دو تا سر داره. از شونه که بخوایم نگاه بکنیم، من با این کش نشون میدم براتون، یه سر کوتاهش از کوراکوید پروسس که این برجستگی اسکاپولا و یا استخوان شانه هست شروع میشه و از اینجا میاد در این وسط سر کوتاه و سر بلند به همدیگه در واقع اون شکم اصلی مایچه رو تشکیل میدن و سر دومیش میاد. ببین این دو تا برجستگی اینجا داریم که greater and lesser tubercle میگن. یک شیاری این وسط استخون هومروس یا استخون بازو هست. تاندون این سر طولانی بایسپس از وسط این رد میشه و میاد از بالای این لیبروم مفصل شونه رد میشه و به سوپرگلونوید که دقیقا اینجاست وصل میشه. پس این لانگ هد از این سوپرگلونوید توبرکل میاد و شورت هد هم از کوراکوید پروسس میاد. دوتاشون میان و اینجاها یک به هم دیگه جوین میشن و میاد، اگه اینجوری حالا در نظر بگیریم، میاد و به این قسمت استخون رادیوس یا توبروسیتی رادیوس، این برجستگی رو اینجا میبینید، به اینجا وصل میشه که چون از دو تا مفصل عبور میکنه، در واقع اینجوریه این مایچه که دو تا مفصل رو توش دخالت داره و حرکت میده بهش مایچه بایسپس براکی که دو تا قسمت داره. یکی شورت هد که از کوراکوید میاد و به توبروسیتی رادیوس وصل میشه و یکی هم لانگ هد که از بالای این مفصل شونه میاد. بعضی وقتا هم چون به این قسمت بالای لیبروم میچسبه میتونه دچار آسیب در خود لیبروم بکنه که اونو پاره میکنه که عکسشو اینجا میبینید. و معمولا دلیلی که گفتم مطالب خیلی زیاده، یکی از مایچه‌هایی که در دو سر
تاندونهاش میتونه آسیب به وجود بیاد، یکی قسمت دیستال و یکی هم پروکسیمال در قسمت ناحیه شونه، و یا این شورت هدش و یا این لانگ هدش آسیب پیدا بکنه و یا این اتچمنتی هم که اینم اشاره بکنم که وقتی این اومد به اینجا وصل شد، تاندون اصلیش به این قسمت رادیوس وصل میشه، ولی یک قسمت از تاندون شیتش هم میره به اینجا، به این ور وصل میشه که عصب میدیان و رگ‌های دیگه رو کاور میکنه و اینجا هم که این از داخل این شیا رد میشه، باز یک ترانسفورسم لیگامنت اینجا هست که اینو در واقع اینجوری روشو میپوشونه که مواظبتش میکنه. باز بین اینجاها هم بورسا داریم که جایی که تاندون و استخون روی همه مواظبت بکنه از تاندون. خب این یک مختصری از آناتومی بایسپس. حالا کار بایسپس براکی چیه؟ یکی دست رو خم میکنه و این حالت رو دست رو خم میکنه، یکی این قسمت پایینش دیستالش آرنج رو خم میکنه، فلکشن میگن، و یکی هم سوپینیت میکنه، در واقع دست رو به بیرون میبره این بایسپ براکی. و در قسمت شونه چون از اینجا میاد به استخون اسکاپولا وصله، دست رو به جلو میاره و همچنین وقتی بیرون و داخلم میبریم به بیرون، این لانگ هدش فعال میشه، به داخلم این شورت هدش فعال میشه. در واقع کار اصلی بایسپس خم کردن و سوپینیشن یا به بیرون چرخوندن دسته، ولی به طور غیر مستقیم هم در حرکت‌های شونه نقش کمی داره. مایچه اصلی حرکت‌های شونه نیست، ولی در این چند حرکتی هم که گفتم، به جلو آوردن، بیرون بردن، داخل بردن، حتی اینترنال اکسترنال روتیشن هم نقش داره، منتها اینا فعالیت‌های جانبی هستند، در واقع غیر مستقیمن. به همین خاطر میتونه ریهب اونم خیلی دارای نکات مهمی باشه که اینجا براتون توضیح میدم. خب دلیلی که این بایسپس براکی آسیب میتونه پیدا بکنه به خاطر معمولاً ورزش‌های سنگینه یا کسانی که با دست کارهای زیاد میکنن، بالای سر وسایلی رو بذارن، برفرض چمدونش بالا میکنه تو کشویی بذاره یا تو هواپیما اون بالا بذاره، چون هم از این ور این البو آرنج خم شده و هم شونه خم میشه، خیلی نیروی زیادی به این مایچه جلو بازو وارد میشه. ولی اکثرا در ورزشکارا مثل وزنه بردارا میتونه آسیب ببینه، برفرض بارفیکس رفتن، شنا رفتن، تمام اینها میتونه به این مایچه اگه بیش از حد فشار بیاریم آسیب وارد بکنه. در یه سری ورزش‌های دیگه مثل والیبال، بسکتبال که مرتب اینجوری میندازن یا سرو میزنن، میتونه آسیب ایجاد بکنه. در یه سری شرایط هم که تراما مثل افتادن و اینجور مسائل هست که میتونه ایجاد بکنه. یه وقتایی کشش‌های خیلی زیاد، مثلا دست رو کامل به عقب بردن باعث کشش خیلی زیادی میشه در این بافت که باعث آسیب میشه. در بعضی از مواقع این تاندون پایین که میاد به یک جایی به اسم بایسپتال اپونیوروسیس میگن، اینجا میاد، این کامل میتونه پاره بشه و اونجا دیگه جراحیه. یا اگه این تاندون‌های بالا معمولا زیر این مایچه شونه است، به این راحتی ها لمس نمیشه، دلتوید میاد اونو کاور میکنه، ولی اگه شما این وسط بایسپس رو، این همین جلوی بازو رو سفت بکنید و این تاندونش رو پیدا بکنید، بعد دست رو ببینید به داخل و بیرون که بچرخونید، این تاندون زیر دست شما میچرخه. این تاندون بایسپس هست که میاد به اینجا وصل میکنه. این درد معمولا این جلوی شونه هست اگه تاندون آسیب دیده باشه، و اگه هم اون لیبروم رو پاره کرده باشه سر بلندش، بایستی جراحی بشه. اگه گرید 3 و 4 تا گرید داره آسیب اون لیبروم، که اون موقع دیگه به همکاران پزشک بایستی مراجعه بکنه. معمولا بایستی در همون 4-5 هفته اول جراحی انجام بشه، چه برای تاندون بالا و چه برای تاندون قسمت پایینش. به همین خاطر اگه بیمارانی به همکاران فیزیوتراپیست مراجعه کردن و
احتمال این که تاندون کامل پاره شده باشه را دادم، بایستی حتما ارجاع داده بشه به همکاران ارتوپد تا این آسیب رو جراحی بکنن و درمان بکنن با موقع. خب پس اگه بخوایم روی بدن افرادم ببینید اینو صفر بکن مونیکا، اینو یکم مقاومت بهش بدین، پوش آپ پلیز. ببینید مایچه فعال میشه و همونجوری اشاره کردم یه سرش میاد به قسمت رادیوس، تقریبا اینجا هاست وصل میشه و یه سرش هم شورت هد به اینجا و لانگ هد هم که از روی خود مفصل گلونوید هومرال میره و به اون استخون اسکاپولا وصل میشن. خب برای اینکه متوجه بشیم این تاندون اگه احتمالاً کامل پاره شده، ببین دستتون رو خم میکنید، بعد سوپینیت میکنید به این ور، بعد ابدوکشن میدین میارین به بغل و در اینجا حالا اینو بچرخون به این ور، ببین شل بکن به این ور که میچرخونی به این ور بچرخون. حالا هولد هیر پلیز، اینجا هوک تست اسم این، ببین دستتون از اینجا قشنگ انگشت من میره زیرش، خودتون هم میتونین اینو انجام بدین. اگه اینو اینجا پیدا این تاندون بایسپسه، ببینید اینه، اگه اینو پیدا نکردین یعنی یا شل بود یعنی پاره شده، یا وقتی کنتراکت میدیم بهش پوش پلیز، این ببین این سایز مایچه الان نرماله، اگه باز این پاره شده باشه این در واقع بالک مایچه میره بالاتر. ده ها روش تشخیصی دیگه هست که برای شما بینندگان عزیز در منزل لازم نیست. یا دستتون میاریم بالا، سوپینیت هم میکنیم، در این حالت فشار بدین، اگه درد بکنه باز این بالا میتونیم، به هر حال به روش تشخیصیش ما کار نداریم، برای شما عزیزان لازم نیست. فرض کنیم که بایسپس شما آسیب دیده، برای پایین و بالا تمریناش متفاوته. من اول تمرینات قسمت پایین رو نشون میدم، اکثر این تمرینات هم برای هر دو تا تاندون چه پروکسیمال و دیستال مفید خواهم بود. خب همونجوری که اشاره کردم وقتی که تاندون التهاب پیدا میکنه یا پارگی گرید 1 و 2 داره که احتیاج به جراحی نیست، تمرینات و متدهای فیزیوتراپی یکی از بهترین روش‌های درمانی هستند. برای اون هم در فاز اول بیشتر تمرینات اکسنتریک و آیزومتریک انجام میدین که خیلی مفید هست و تمام تحقیقات ثابت کرده که تمرینات آیزومتریک و اکسنتریک و اندازه درست نیرو بر مبنای کلینیکال ریزنینگ بهترین نتیجه رو بهتون میده. در اولش میتونید یک مقدار اینجاها رو ماساژ هم بدید، این تاندون رو همجوری که اشاره کردم اگه اینجوری بکنید، سفت بکن حالا اینو به داخل و بیرون که بچرخونید، این تاندون رو ببینید، من الان حس میکنم زیر دستم، اینا رو میتونید ماساژ بدین خودتون یا یه نفر دیگه یا همکار فیزیوتراپیست. و همچنین این پایینی که اینجاها میفته، اگه من محکم فشار بدم الان ایشون حس میکنه. این ماساژ اینا فریکشن در واقع میگن، خیلی مؤثره. بعد از اون میایم به مقاومت میرسیم. برای اینکه اولش مقاومت بدیم، این دست دیگه‌تون میارین اینجا میذارید، این نزدیک مفصل میذارید و حالا پوش آپ میکنید حدود 10% 20%. دلیلم که اینجا میذاریم برای اینکه مقاومت کمتر وارد بشه. دستم همیشه به طرف بیرون باشه، سوپینیت که میشه، چون کار بایسپس این بود. و 20 ثانیه 30 ثانیه نگه میدارین، ریلکس میکنید و دوباره تکرار میکنید. بعد که یکم چند روز گذشت، این دست رو این وسط ساعدتون میگیرید، حالا فشار بده بالا و بیرونم بچرخون. این تمرین خیلی خوبیه. باز 20 ثانیه 30 ثانیه نگه میداریم، ببینیم مایچه فعال شده و کم کم میایین جلو، چون الان نیروی بیشتری وارد میشه اینجا که در واقع اون بازی محرک مقاوم و غیره، هرچی طولانی تر بشه نیروی بیشتری وارد میشه. این یکی از روش های تمرین بایسپسه. یکی بعدی، با یک وزنه میتونید همین کارو بکنید. این وزنه رو میگیرید، اینجا قشنگ چسبیده، اینو میچرخونید به بیرون، نگه میدارید 20 ثانیه. یکم از در این حالت باشه خیلی بهتره. نگه میدارید یا دستتون رو روی یک میزی جای میذارید که فقط بایسپس مطمئن باشین حرکت بدین. بعداً اینو وزنه رو میگیریم به این دست، این دست رو خم میکنید، حالا وزنه رو بده بهش، وزنه رو بده به این دست، حالا یواش میریم پایین. 1 2 3 4 5. این اکسنتریک فیز، باز میدیم به اونور،
این دست رو خالی میاریم بالا با وزنه بدین و با وزنه میریم پایین. 1 2 3 4 5. پس این اکسنتریک شد. پس وزنه رو میگیرین. آفرین. دست رو میاریم بالا. حالا وزنه رو میدیم بهش و 1 2 3 4 5 6. اینو میتونین 2 تا 3 تا 10 تایی انجام بدین. یکی از روش‌های دیگه که خیلی خوبه، با یک کش میتونید انجام بدین. اینو زیر پات بگیر. آفرین. حالا اینو اندازه خوبش رو درست میکنین، دستتون رو میچرخونین به بیرون. ببین خود این حرکت یک تمرین خیلی عالیه. همینجوری 2 تا 10 تا به بیرون میچرخونید. ببینید مایچه کوتاه میشه وقتی که دست رو به بیرون میچرخونید. حالا یکی دیگه یکم کوتاه‌تر میکنید، میاریم بالا در این حالت و یواش برمیگردیم پایین. پس میاریم بالا 1 2 3 4 5 6 7. بیار بالا. این مچ صاف باشه. آفرین. و به بیرون 1 2 3 4 5 6 7. پس این اکسنتریک شد. آیزومتریک هم باز همینجا میارین، نگه میدارین که این مایچه الان بدونی که طولش عوض بشه فعالیت میکنه. خیلی همین چند تا تمرین با که تا حالا نشون دادیم بهترین نکاتی هستن که برای این میتونین انجام بدین. و حواستون باشه که هر هفته یا هر 10 روزی یه 5% 10% به مقاومت اضافه میکنین. برفرض کشتون رو کوتاه که بگیرید سخت‌تر میشه، یا لازم شد کش رو دلا میکنید، یا وزنه نیم کیلویی رو میذارید این دفعه 2 کیلویی رو برمیدارید. یکی وزنه برداره شاید اینو با وزنه 5 کیلویی 10 کیلویی انجام بده اگه قوی باشه خیلی. یکی ضعیفه، یکی سنش بالاست، با وزنه نیم کیلویی انجام میده، یا کشو خیلی طولانی میگیره. پس در اختیار ماست تنظیم نیرو. خب این یکی از تمرینات دیگه. حالا یه سری تمرینات برای هم تاندون جلویی و هم عقبی انجام میدیم. اینو میگیری باز همینجوری سوپینیت میکنی. حالا همزمانی که آرمو میاری جلو یکم در این حالت. آفرین. این کار رو دوباره slowly descend 1 2. در واقع هم شونه فلکس میشه چون گفتیم فلکس میکنه و هم البو سوپینیت شده و میایین جلو. 1 2 3 4 5 6. یکی بعدی اینو صاف نگه میدارید، یکم کوتاه‌ترش کن. پس دست به بیرون میچرخونیم، با بازوی صاف میاریم بالا. این آیزومتریک برای این مفصله و کانسنتریک برای این مفصل. خیلی تمرین عالیه. Thank you. یکی بعدی میتونید با دنبل این کار رو بکنید. میاری بالا و میبری پایین. آفرین. اینا برای 2-3 هفته اوله. در هفته بعدی کانسنتریک بهش اضافه میکنید. میایم بالا میبریم پایین، منتها دست به بیرون باشه چون بایسپس سوپینیت میکنه، به بیرون میچرخونه. حواستون باشه که اینجا خم نشین، اینو بدین تو، یکم صاف وایستین. اینجا فاصله ندین، این چسبیده باشه به بدن، هیچ حرکت نکنه. آفرین. میارین 2 تا 15 تا 3 تا 10 تا بر مبنای وزنتون، سنتون، آسیب بدنتون و جنرال هلستون، شرایط سلامت عمومیتون. برای هر کدوم از شماها این میتونه فرق بکنه. یکی بعدی همینو بگیر، اینو اینجوری میچرخونین داخل و بیرون، این چسبیده باشه به بدن. آفرین. پس ببینید این سوپینیت میکنیم دوباره. ببینید اینو الان انجام بدیم. ببینید این کوتاه میشه، وقتی به بیرون میره مایچه کوتاه میشه. اینم باز تمرین خیلی خوبیه. یکی بعدی از بغل ببریم بالا دستو. آفرین. حالا یکم بچرخون به این ور. آفرین. میریم بالا و 2 تا 10 تا
گفتیم که این سر بالای مایچه به بیرون بردن دست و بالا آوردن کمک میکنه. یکی بعدی، دستا رو اینجوری نگه میدارین، میریم بالا و میایم پایین. آفرین. این هم الان فلکشن البو رو داریم و هم اوورهد که برای تاندون بالایی لانگ هد کار میکنه. در هفته های آخر دیگه وزنه رو میبریم بالاتر. معمولا هفته چهارم، پنجم، مبنای وقتی که بهبودیتون به 60-70% رسیده، تقریبا وزنه به اندازه 60-70% باید بالاتر رفته باشه که در نهایت میتونید تمرین‌های خیلی قوی‌تری انجام بدین. و کسانی که به ورزش واسه روی بیارن مثل وزن بردارا دیگه شروع میکنن بارفیکس و منتها کانسنتریک آیزومتریک نگه دارین. اولش که بایسپس میرید دستا رو اینجوری بگیرید و خودتون از میله آویزون بکنید و نگه دارید همینجوری حدود 30 ثانیه نگه دارید وقتی که پاهاتون از روی زمین کنده است و بپرین پایین و 4 دفعه 5 دفعه تکرار بکنید. کم کم هی یه ذره بالا پایین ببرین بدنتون رو تا به اون اندازه دلخواه بارفیکس رفتنتون برسید. معمولاً این آسیب در طی 6 تا 8 هفته با همین تمرینا خوب میشه. در آخر تمرینا باز یکم اینا رو ماساژ بدین. بافت مایچه را میتونید یکم ماساژ بدین، اینجوری خیلی کمک میکنه. و هفته های اول کششی انجام ندین دوستان، چون وقتی تاندون التهاب پیدا کرده و پاره شده کششی اونو بدتر میکنه که بعضیا گفتم در یوگا و اینجور شرایط شاید چیز بکنن. و یک تمرین پروپریوسپشن هم انجام بدم. منشم اینجوری در این حالت وای میستین، با دست دیگه‌تون میزنین به شونه دیگه. این خیلی تمرین خوبیه برای آسیب‌های بایسپس که میتونید 10 تا انجام بدین و خیلی مؤثره. در هفته‌های آخر و یا در شرایط عادی که آسیب نداریم ماچی باید کش بیاد که توکسیکش خالی بشه و با طولش معمولا در ورزشکارا کوتاه میشه. این یک حالت کششی خیلی خوبیه. بعد میتونید بیاریم پایین‌تر و اونم بیار با هم دیگه. بعد دستاتون رو از این ور بذارید. بویز پلیز. این کششی ها رو انجام بدین در هفته آخر، یا روی یک میز همین کار رو میتونید انجام بدید، یا در این حالت میتونید کش بیارید که اینا کمک زیادی میکنه. یکی از کشش های دیگه دستتون اینجوری میچرخونید و میبرید به عقب. میگم در هفته اول اینا رو انجام ندین، فقط برای هفته آخره که این تمرین هم باعث میشه اون کوفتگی مایچه از بین بره. خب همونجوری که اشاره کردم این 2 تا تقریبا آسیب جداگونه است نحوه تمرین و مدیریت این قسمت و این قسمت، ولی به خاطر ضیق وقت سعی کردم همه رو با هم کامباین بکنم. امیدوارم که این برنامه مثمر ثمر واقع شده باشه. تا برنامه بعد و هفته بعد شما رو به خدا میسپارم تا با آرزوی پیروزی و سلامتی و تندرستی. شب و روز خوش. خدا نگهدار.